این که خداوند متعال میداند شما فردا از منزلتان بیرون میشوید میرید سر کار، این معناش نیست که شما مجبور هستید که فردا بروید سر کار. خداوند میداند که شما به اختیار خود فردا صبح بلند میشوید میرید سر کار. مثلا شما به من الان میگویید که شما بعد این که تلفن را با من قطع کردید، مثلا میرید بازار، از بازار یک چیز میخرید و من اینو دانستم چون خود شما به من گفتید و از طریق دیگر هم من فهمیدم که شما مثلا فلان شی را احتیاج دارید، بعد از این که با من حرف زدید میرید بازار میخرید. این علم من معناش نیست که شما مجبور هستی که بروی. خداوند متعال میداند که کافر کافر میشود، مسلمان مسلمان میشود، اما این را هم میداند که اون کافر با اختیار خود از روی شقاوت خود، میل به دنیا، شقاوت، بدبختی، میل به گناه کافر میشود و اون مسلمان هم به خاطر اینکه خودش این راه را انتخاب میکنه، این مسیر را انتخاب